نبوده. این افراد برجسته رو در این روایت ذکر کرده، چون لا اشکال در این که اونایی که از امیرالمؤمنین صلوات الله علیه کنار نرفتن بعد پیغمبر 30 تا و 40 تا و 50 تا نیستن، بیش از اینا هستن. این نمونه های بارز را گفته. میدونم، اما نه به معنای این، نه به معنای این که فقط همین هست، ولو حصره. اما آقایون میگن حصر یه اضافی هست، یه حصر حقیقی. ارتدناس الا، این نفی و استثناء حصره، اما در اینجا حصر اضافیه نه حصر حقیقی، مثل خیلی حصرهای دیگه که اضافیه نه حقیقی.